أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رویداد شهادت حضرت عمر رضی الله عنه در خطبه گذشته عنوان شد. در این رابطه چند نکته دیگر است که باید گفته شود. آن روایت صحیح بخاری که نقل شد از آن برمی آید که نماز فجر با آن که به حضرت عمر حمله شده بود و وی در حالت زخمی همانجا در مسجد بود خوانده شد. اما در روایت دیگر آمده است که بلا فاصله حضرت عمر را به خانه بردند و نماز بعداً خوانده شد، چنان که شارح صحیح بخاری علامه ابن حجر زیر این روایت با نقل روایتی دیگر می نویسند. حضرت ابن عباس تعریف می کنند که هنگامی که خونریزی حضرت عمر زیاد شد و حالت بیهوشی به او دست داد، بی درنگ من او را به کمک مردم بلند کردم و به خانه بردم. حالت بیهوشی بر او مستولی ماند تا اینکه نور خورشید درخشید. هنگامی که به هوش آمد با نگاه به ما پرسید آیا مردم نماز خوانده‌اند؟ عرض کردم بله. آنگاه وی فرمود آن که نماز را ترک کرد هیچ به اسلام عمل نکرده است. سپس وضو گرفت و نماز خواند. فارغ از این در کتاب طبقات الکبری نیز همین مستور است که پس از حمله بلا فاصله حضرت عمر به خانه رساندن و حضرت عبدالرحمن بن عوف نماز را اقامه کرد و همچنین این هم نقل شده است که حضرت عبدالرحمن کوچکترین سوره های قرآن شریف یعنی سوره عصر و کوثر را تلاوت کرد و در روایت دیگر سوره عصر و کافرون بیان شده است. با ذکر قاتل حضرت عمر در طبقات الکبری نوشته شده است که هنگامی که به حضرت عمر حمله شد وی به حضرت عبدالله بن عباس فرمود برو ببین چه کسی سعی کرد مرا بکشد. حضرت عبدالله بن عباس میگویند که من در خانه را باز کردم، دیدم که مردم جمع شدند که از حال حضرت عمر بی خبر بودند. پرسیدم که چه کسی بود که حضرت امیرالمؤمنین را خنجر زده است. پاسخ دادن دشمن خدا ابو لولو خنجر زده است که برده مغیره بن شعبه است. وی افراد دیگری را نیز زخمی کرده است، ولی وقتی دستگیر شد با همان خنجر خودش را هم کشت. درباره این که آیا شهادت حضرت عمر رضی الله عنه در نتیجه توطئه بود یا به علت دشمنی شخصی آن مرد، برخی از مورخان نوشتند که این شهادت حضرت عمر فقط به دلیل دشمنی شخصی نبود بلکه یک توطئه بود، به گونه‌ای که خلیفه
شجاع همچون حضرت عمر را به شهادت رساندند. عمر جیسے بہادر خلیفہ کو جس طرح شہید کر دیا گیا، درباره اون معمولا می‌بینیم که مورخان و سیر نویسان وقایع شهادت را به تفصیل بازگو نموده و ساکت می‌شوند و از نوشتارشان این احساس دست می‌دهد که ابولولو از روی خشم و شور گذرا حضرت عمر را کشته بود. اما بعضی از مورخی عصر حاضر و سیر نویسان با بحث مفصل راجع به این موضوع عنوان می کنند که این شهادت فقط از روی انتقام و خشم یک نفر نبود، بلکه توطئه‌ای بود که دشمنان اسلام دقیقاً طبق نقشه حساب شده به انجام رسانده بودند و در این توطئه سپهسالار معروف ایرانی هرمزان که ظاهراً به اسلام گرویده و در مدینه زندگی می‌کرد نیز دست داشت. این مورخان عصر حاضر از مورخان و سیر نویسان گله کردند که چرا آنها به این قتل بسیار مهم به طور مفصل بحث نکردند که این توطئه بود. اگرچه در یک کتاب مهم طریق البدایع و نهایه این اندازه نقل شده است که شک و تردید می رود که در قتل حضرت عمر هرمزان و جفینه دست داشتند و بر مبنای همین شک سیر نویسان حضرت عمر آن را توطئه‌ای حساب شده قرار می‌دهند. یکی از مؤلفان آقای محمد رضا در کتاب خود سیره عمر فاروق می‌نویسند که حضرت عمر اجازه نمی‌داد که هیچ اسیر عاقل و بالغ در مدینه ساکن شود، ولی والی کوفه حضرت مغیره بن شعبه در خدمت حضرت عمر نامه نوشت و گفت که برده‌ای دارم که آهنگر است و تقاضا دارد که به او اجازه سکونت در مدینه داده شود و در حق او نوشت که وی بسیار کار بلد است و به کار مردو بیاید، چون آهنگر ماهری است و در کشیدن نقش و نگار هم دست بالایی دارد. حضرت عمر به حضرت مغیره نامه نوشت و اجازه داد که وی میتواند به مدینه بیاید. حضرت مغیره 100 درهم مالیات برای او تعیین کرد و در خدمت حضرت عمر حاضر شد و شکایت کرد که این مالیات بسیار زیاد است. حضرت عمر از او پرسید چه کارهایی را خوب بلدید؟ آنگاه وی کارهای خود را برشمرد که در آن مهارت بسزایی داشت. بر آن حضرت عمر به او فرمود با توجه به کارهایی که در آن مهارت داری مالیاتت اصلا زیاد نیست و او در حال ناراضی از آنجا بازگشت. پس از چند روز آن برده از کنار حضرت عمر رد شد و حضرت او را احضار کرده و پرسیدند شنیدم که تو آسیابی که با باد کار کند بسیار خوب بسازی. آن برده با تندی و خشم رو به حضرت عمر کرد و گفت برایتان چنان آسیابی درست خواهم کرد که مردم مدتها از آن یاد خواهند کرد. وقتی آن برده رفت حضرت عمر به اصحاب خود فرمود این برده الان مرا تهدید کرده است. چند روز بعد ابولولو زیر چادر خود خنجر دولبه که در دستگیره آن در وسط تیغ بود مخفی کرده بود با همان خنجر وی به حضرت عمر حمله کرد و چنان که در رخداد شهادت تعریف کردم که یک ضربش به زیر ناف حضرت عمر خورد. ابولولو کینه و دشمنی داشت زیرا اعراب منطقه‌اش را فتح نمود و او را اسیر ساخته بودند و پادشاهش را مجبور ساختند که در ذلت و خواری تبعید شود. پس وی هنگامی که کودکان را میدید
روی سرهایشان دست نوازش میکشید و گریان میگفت عربها جگرگو شمع را خورده‌اند. هنگامی که ابو لولو این تصمیم قطعی گرفت که حضرت عمر را به قتل برساند، برای انجام این کار خنجر دولبه آماده کرد و آن را بسیار تیز نمود و سمیش کرد و نزد هرمزان آورد و گفت درباره این خنجر چه نظر دارید؟ گفت گمانم به هر کسی که با این خنجر حمله کنی جان سالم به در نبرد. هرمزان یکی از فرماندهان فارسیان بود. مسلمانان او را در موضوع توستر دستگیر کرده و به مدینه فرستاده بودند. هنگامی که وی حضرت عمر را دید پرسید محافظان او کجایند؟ چنان که قبلا تعریف شد صحابه رضوان الله علیهم تعریف کردند که وی هیچ محافظ و نگهبان و سکرتری ندارد. آنگاه هرمزان گفت او باید پیامبر باشد. به هر حال وی به اسلام گروید و حضرت عمر برای او 2000 درهم مستمری جاری فرمود و در مدینه سکونت داد. در طبقات ابن سعد از سند نافع روایتی نقل شده است که حضرت عبدالرحمن آن خنجر را دید که با آن حضرت عمر شهید شده بود. وی گفت من این خنجر را دیروز پیش هرمزان و جفینه دیده بودم و من از آنها پرسیدم که با این خنجر چه کار میکنید؟ هر دو گفتند که با آن گوشت را تیکه تیکه میکنیم، زیرا ما گوشت را دستی میزنیم. آنگاه حضرت عبیدالله بن عمر از حضرت عبدالرحمن پرسید آیا مطمئن این خنجر را نزد آن دو دیده بودید؟ وی گفت آری. حضرت عبیدالله بن عمر شمشیر را به دست گرفت و نزدشان رفت و هر دو را به قتل رساند. حضرت عثمان او را احضار کرد و پرسید چه چیزی تو را برگماشت که آن دو نفر را بکشی در حالی که هر دو در امان ما بودند؟ به محض شنیدن این سخن حضرت عبیدالله با حضرت عثمان گلاویز شد و او را به زمین زد و سپس مردم آمدند و حضرت عثمان را از دست حضرت عبیدالله نجات دادند. هنگامی که حضرت عثمان حضرت عبیدالله را فراخوانده بود، حضرت عبیدالله شمشیر خود را غلاف کرده بود، ولی حضرت عبدالرحمن به تندی او را گفت که شمشیر را تحویل دهد. آنگاه وی شمشیر را تحویل داده بود. این یکی از روایت است تا چه حد درست است فقط خدا می‌داند. قصه این برخورد حضرت عبیدالله با حضرت عثمان تا چه حد واقعیت دارد معلوم نیست، اما رخ داد قتل اون دو نفر در روایات دیگر نقل شده است. حضرت سعید بن مسیب روایت نقل شده است که پس از شهادت حضرت عمر حضرت عبدالرحمن بن ابی بکر تعریف کرد که من از نزدیک قاتل حضرت عمر ابو لولو رد شده بودم و آن زمان جفینه و هرمزان هم با او بودن و داشتن در گوشی حرف می زدن. هنگامی که یک بار من پیششان رفتم بلا فاصله فرار کردم و در هنگام فرار یک خنجر که دولبه بود با دستگیر آن در وسط تیغ قرار داشت به زمین افتاد. پس ببینید که خنجری که با آن حضرت عمر را شهید کردن چگونه است. پس دیدن آن خنجر دقیقاً همان بود که حضرت عبدالرحمن بن ابی بکر تعریف کرده بود. هنگامی که حضرت عبیدالله بن عمر از حضرت عبدالرحمن بن ابی بکر این حرف را شنید، شمشیر را برداشت و راه افتاد تا اینکه به هرمزان صدا داد. هنگامی که او نزدش آمد به او گفت بیایید اسب پیمان را ببینیم و خودش به پشت او قرار گرفت و سپس از عقب به شمشیر به او حمله کرد. حضرت عبیدالله بن عمر تعریف می کند که هنگامی که هرمزان ضربه شمشیر را احساس کرد لا اله الا الله خواند. حضرت عبیدالله تعریف می کند که همینطور من جفینه را صدا زدم. او یکی از مسیحیان حیرا و خادم سعد بن ابی وقاص بود. حضرت سعد او را مطابق با صلحنامه به مدینه فرستاده بود که بین او و مسیحیان حیرا به عمل آمده بود. او در مدینه نوشتن و کتابت تعلیم می داد. هنگامی که من او را شمشیر زدم جلوی چشمان خود علامت صلیب را درست کرد. سپس حضرت عبیدالله جلو رفت و دختر ابو لولو را کشت که ادعای اسلام می کرد. حضرت عبیدالله قصد نموده بود که امروز هیچ اسیری را در مدینه زنده نگذارد. مهاجران جمع شدن و مانع شدن و تهدیدش کردن، ولی او گفت به خدا قسم من امروز آنها را به طور حد می کشم. و حتی به سخن مهاجران اعتنای نکرد، ولی حضرت عمرو بن عاص به طور مداوم
در کنار او ماند و با او حرف زد تا اینکه وی قانع شد و شمشیر را به حضرت عمرو بن عاص تحویل داد. سپس حضرت سعد بن ابی وقاص نزدش آمد و هر دو موهای پیشانی همدیگر را گرفتند. خلاصه وی هرمزان جفینه و دختر ابو لولو را به قتل رساند. مؤلفانی که در حق این دلایل می آوردند که این قتل حضرت عمر توطئه‌ای بود، میگویند تمام این بحث ذکر شده است که چه کسی لولو را به قتل حضرت عمر تحریک کرد. روایتی که به ما رسیدند نیز به این دلالت میکنند که قتل حضرت عمر توطئه‌ای بود و تمام این نقشه را هرمزان کشیده بود. وی بود که کینه و نفرت ابو لولو نسبت به حضرت عمر را برانگیخته بود. این هر دو عجمی بودند. هرمزان وقتی به اسارت گرفته و به مدینه فرستاده شد از این ترس اسلام آورده بود که غیر این صورت خلیفه او را می کشد. در طبقات ابن سعد در روایت از نافع نقل شده است که عبدالرحمن بن عوف آن خنجر را دیده بود که با آن حضرت عمر را شهید کرده بودند و روایتی از سعید بن مسیب در طبری نوشته شده است که عبدالرحمن بن ابی بکر آن خنجر را دیده بود وقتی وی ناگهان نزد ابو لولو و جفینه و هرمزان رسید و آنها به شتاب رفتن گرفتند و آن خنجر از دست افتاد. هنگامی که حضرت عبیدالله بن عمر این سخن حضرت عبدالرحمن بن ابی بکر را شنید بلا فاصله رفت و آن هر دو نفر را کشت و فقط به این بسنده نکرد بلکه از روی این حس انتقام جوی دختر ابو لولو را نیز کشت. آن خنجر که درباره آن حضرت عبدالرحمن بن ابی بکر تعریف کرده حقیقاً همان بود که با آن حضرت عمر را شهید کرده بودند. چنانچه حضرت عبیدالله بن عمر در کشتن هرمزان و جفینه عجله نمی کرد، امکان داشت که برای تحقیق این قتل این هر دو نفر احضار شوند و این توطئه‌ای برملا شود. کسانی که قتل حضرت عمر را توطئه‌ای قرار میدهند نتیجه گیری میکنند که چنانچه تمام این امور در نظر گرفته شوند این نکته مثل روز روشن آشکار می شود که این توطئه‌ای حساب شده بود و کسی که این نقشه را عملی کرد و حضرت عمر را کشت ابو لولو بود. همینطور یک سیره نویس دیگر دکتر محمد حسین هیکل در کتاب خود می نویسد که حقیقت این است که وقتی مسلمانان بر ایرانی ها و مسیحی ها غلبه پیدا کردند و زمام دولتشان به دست مسلمانان افتاد و شاهنشاه ایران پس از شکست وحشتناکی مجبور به فرار شد، از آن زمان مردم یهود و ایرانی و مسیحی در دل خود علیه عربها به طور عمومی و نسبت به حضرت عمر به طور خاص کینه و دشمنی خود را پنهان کردند. مردم آن زمان در صحبت‌های خود این کینه و عداوت را ذکر هم کردند و آنها پس از حمله به حضرت عمر وقتی متوجه شدند که ابو لولو ایرانی قاتل است به یاد این تأکید حضرت عمر افتادند و فرمود من همواره می کردم که نزد ما مردی بیدین را نیاورید اما شما به حرفم عمل نکردید. در مدینه تعداد این بیدینان عجمی بسیار کم بود ولی به هر حال گروهی بودند که دلهایشان مملو از خشم انتقام بود و سینه هایشان آتش کینه و دشمنی زبانه می کشید و محتمل است که همین مردم توطئه‌ای کرده باشند و این عمل ابو لولو نتیجه همین توطئه‌ای باشد که دشمنان اسلام طور آن از روی عداوت و دشمنی پهن کرده بودند و از این طریق آنان گمان می‌کردند که اتحاد و وحدت عرب‌ها را پاره پاره نمود و می‌توانند مسلمانان را ضعیف کنند. فرزندان حضرت عمر بیش از همه بیقرار بودند که حقیقت آشکار شود و اگر ابو لولو فیروز خودکشی نمی‌کرد آنها می‌توانستند که از این راز پرده بردارند و به حقیقت ماجرا پی ببرند، اما او خودکشی کرد و این راز با خود به گور بود. حال آیا هیچ راهی نمانده بود که این راز برملا شود؟ این مؤلف که معتقد به توطئه‌ای بودن است می نویسد که کارکنان غذا و قدر خواستند که
یکی از سرداران عرب از این راز آگاه شود و به این توطئه بودن خبر دهد. حضرت عبدالرحمن بن عوف هنگامی که آن خنجر را دید که با آن حضرت عمر را شهید کرده بودند فرمود این خنجر را دیروز پیش هرمزان و جفینه دیده بودم. من از آنها پرسیدم که با این خنجر چه کار میکنید؟ گفتند که گوش میبرند زیرا ما به گوشت دست نمیزنیم. و حضرت عبدالرحمن بن ابی بکر فرمود که من از نزدیک قاتل ابولولو رد شدم و آن زمان جفینه و هرمزان به هم به همراهش بودند و با یک دیگر داشتن نجوا میکردند. از نزدیک اشراق شد من بیدرنگ پیش آنان رفتم و آنان فرار کردند و خنجری روی زمین افتاد که دو لایه بود و دسته هم در میان بود. خنجری را نگاه کنید که با اون حضرت عمر شهید کرده شد. مردم نگاه کردند و دیدند که همون خنجری بود که حضرت عبدالرحمن بن ابی بکر خبر داده بود. سپس در این امر شکی وجود نداشت که کسی که این را نوشت که هر دو قابل سکه از میان مسلمانان بودند و شهادت دادند که با خنجری که حضرت عمر شهید کرده شد آن پیش هرمزان و جفینه بود. شاهدی از بین آنان گفت که وی ابولولو قاتل را قبل از قتل با هر دو در حال مشورت دیده است و طبق شهادت هر دو تمام این ماجرا در شبی طرح شده بود که صبح بعدیش به حضرت عمر حمله شد. آیا فردی میتواند در این امر شکی داشته باشد که امیرالمومنین به سبب آن نقشه کشته شد که این سه نفر متهمان اصلی بودند؟ اما این هم امکان پذیر است که ایرانی ها دیگر و افرادی از اقوام دیگر هم در آن شامل بودند که مسلمانان بر آنها تسلط پیدا کردند. حضرت عبیدالله بن عمر حرف حضرت عبدالرحمن بن عوف و شهادت حضرت عبدالرحمن بن ابی بکر شنید. آن زمان کل هستی در نگاهش ماند و خون شد. دلش این امر راسخ شد که تمام اغیار مدینه در این نقش سهمی داشتند و خون ارتکاب جرم از دست آنان سرازیر می شود و همون لحظه شمشیرش به دست گرفت و اول هرمزان و جفینه را کشت. روایتی است که از هرمزان را صدا کرد و وقتی بیرون آمد بهش گفت که اسب من را نگاه کنید و خودش کمی عقب رفت. وقتی او از جلوش رد شد او با شمشیر خود بر وی حمله کرد. وقتی آن ایرانی شمشیر را اس کرد و گفت لا اله الا الله و همانجا افتاد. روایتی است که حضرت عبیدالله بن عمر پیش حضرت عمر بود و جفینه را صدا کرد و او مسیح هیرا بود و برادر رضایی سعد بن ابی وقاص بود. سعد به سبب همان بستگی او را به مدینه آورد تا او مردم را خواندن و نوشتن یاد بدهد. وقتی من او را با شمشیر زد و او علامت صلیب در میان چشمان درست کرد. برادر دیگر حضرت عبدالله به سبب شهادت پدر خیلی غضبناک بود و بیش از همه ام المؤمنین حضرت حفصه رضی الله عنها عصبانی بود. به هر حال کاری که او انجام داد از لحاظ قانون اجازه نداشت. فردی اختیار ندارد که خودش برای انتقام گرفتن بلند شود یا خودش حق بگیرد، در حالی که تصمیم گیری معاملات در دست رسول الله صلی الله علیه و سلم و بعدشان در دست خلفا بود و حق آنان بود که منصفانه عدالت کنند و دستور قصاص خلاف جرم اجرا بکنند. به همین سبب برای حضرت عبیدالله واجب بود وقتی او با این نقشه باخبر شد که در نتیجه آن پدرش درگذشت باید از امیرالمؤمنین تقاضا کرد که این امر منصفانه قضاوت شود. اگر طبق اون نقشه آشکار میشد در آن صورت او حکم قصاص اجرا میکرد و اگر این نقشه آشکار نمیشد یا در مورد این در دل امیرالمؤمنین شک ایجاد میشد، یعنی در دل خلیفه جدید، در آن صورت او تا حد شک در مجازات تخفیف میکرد یا قضاوت میکرد. فقط ابولولو مجرم است. به هر حال کاری که او انجام داد به طور قانونی حق نداشت. مختصرا این امر بعید از قیاس نیست که این قتل طبق نقشه انجام داده شد.
اما اوضاع آن زمان تقاضا داشتند و حضرت عثمان به زودی نمی توانست درباره این تحقیق انجام دهد یا هر جور اوضاع باشند بابت اون تاریخ نویسان ساکت هستند و برخی مورخین با وجود آرائین در این زمینه بحث میکنند و دلیل های آنان خیلی محکم هستند، چون این گروه دسیسان اینجا توقف نکرد بلکه حضرت عثمان با این چنین توطئه‌ای برخورد داشت و به سبب این شک این امر بیشتر تقویت پیدا کرد که برای جلوگیری پیشرفت و غلبه اسلام و برای فرو بردن آتش انتقام توطئه‌ای بیرونی بود و حضرت عمر شهید کرده شد. الله والله اعلم. در صحیح مسلم مذکور است که حضرت ابن عمر روایت میکنند وقتی بر پدرم حمله شد و من نزدیکش بودم مردم از وی ستایش کرد و گفت جزاک الله خیر، خداوند پاداش خوبی به وی عطا کند. او فرمود که من علاقه‌ای داشتم و ترسم داشتم و مردم گفتند که خلیفه منتخب کنید. او فرمود که من بار شما در این زندگی و بعد از مرگ تحمل میکنم. میخواهم که در این سهم داشته باشم، یعنی بازپرسی نشوم و ناپاداشی داده شوم. اگر من کسی را جانشین خود تعیین کردم و او هم جانشین مقرر ساخته بود که از من بهتر بود، یعنی حضرت ابوبکر، اگر کسی را تعیین کنم در آن مشکلی نیست. و اگر من شما را بدون تعیین جانشین رها کنم و ایشان هم بدون تعیین جانشین شما را رها کرده بودن و از من بهتر بود. یعنی مثال دوم از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم زده است، یعنی ایشان هم جانشین تعیین نکرده بودند. حضرت عبدالله میگوید که وقتی او از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ذکر کرد من گمان کرده بودم که او جانشین تعیین نمی کند. روایت دیگر صحیح مسلم است و از حضرت ابن عمر روایتی است که او میگوید من پیش حضرت حفصه رفتم و او فرمود که آیا می دانید که پدر شما جانشین تعیین نمی کنند؟ او گفت که می دانم او این چنین کار انجام نخواهد داد. حضرت حفصه فرمود که او این چنین خواهد کرد. او میگوید که من قسم میخورم که من بازم با حضرت عمر صحبت خواهم کرد و میگوید که تا صبح ساکت ماندم و باهاش حرف نزدم. او میگوید که به سبب سوگند و ذیت من آنچنان شد که گوی کوه را برمیدارم و من برگشتم و پیش وی رفتم و او احوال مردم از من دریافت کرد، یعنی حضرت عمر، و من برای هرچه چی مردم گفتند تعریف کردم. سپس من بهش گفتم که من حرفی از مردم گوش کردم و قسم خوردم که آن امر برای شما بیان خواهم کرد. مردم گمانی میکنند که شما جانشین را تعیین نخواهید کرد. امری این چنین است که اگر کسی قصد داشته شتران شما را بدوزد یا چوپان بز باشد و پیش شما بیاید و آنان را رها کند و شما نگاه میکنید که او آنان را تلف کرده است، پس نگهبانی مردم الزامی است. میگوید که حضرت عمر با رأی من اتفاق کرد و تا مدتی سرش را خم کرد، سپس بلند کرد و به سوی من متوجه شد و فرمود خداوند از دین خود محافظت خواهد کرد. اگر کسی را خلیفه منتخب کردم ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و کسی را خلیفه تعیین نمی کردن و اگر من خلیفه تعیین کردم و حضرت ابوبکر هم خلیفه منتخب کرده بود. ابن عمر پس از حضرت عمر گفت پس سوگند به خدا وقتی حضرت عمر از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر ذکر کرد آن زمان درک کرده بودم که هیچ کس را مقام مساوی رسول الله صلی الله علیه و سلم نخواهد داد و این که کسی را جانشین خود تعیین نخواهد کرده. حضرت مسور بن مخرمه بیان میکند که حضرت عمر وقتی زخمی شد او به سبب درد بیقرار بود. حضرت ابن عباس به وی گفت طوری او را تسلی میداد امیر المؤمنین اگر وضعیت آنچنان است در آن صورت شما با رسول الله صلی الله علیه و سلم زندگی میکردید و ایشان همیشه همراه شما بودن و سپس شما در آن حال جدا شدید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از شما راضی بودند، سپس شما با حضرت ابوبکر بودید
و بسیار خوب رفتار داشتید. سپس در حالی جدا شدید که او از شما خوشحال بود، راضی بود. پس از آن با اصحاب آنان زندگی می کردید و همیشه رفتار خوبی داشتید و اگر شما از آن جدا شدید به یقین در وضعیتی جدا خواهید شد که آنها از شما خوشحال خواهند بود. حضرت عمر گفت که شما هم نشینی با پیامبر اکرم صلی الله علیه و ذکر کردید و خوشحالی ایشان را ذکر کردید. این فقط احسان خداوند متعال است که بر من کرده است. همینطور هم نشینی و خوشحالی حضرت ابو بکر ذکر کردید و آنم فقط به سبب احسان خداوند است که بر من کرده است و شما نگرانی من حس میکنید. آن به خاطر شما و رفیقان شما است و من نگران خود نیستم بلکه درباره شما و رفیقان شما نگران هستم. به خدا اگر من در برابر زمین طلا داشته باشم به ضرور آن را در فدیه می دادم و عذاب خداوند خلاصی پیدا می کردم و قبل از این که آن عذاب را نگاه کنم. حضرت مسلم عود شرح آیه وَلِيُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ امنا بیان کرده فرموده است خلفا مواجه به هیچ سختی نشدند که از آن ترس داشتند و اگر مواجه شدند خداوند آن را با امن مبدل ساخت. در این شکی نیست که حضرت عمر شهید شده، اما وقتی رخدادها را نگاه کنیم معلوم می شود که حضرت عمر با این شهادت ترسی نداشت بلکه همواره دعا می کرد که ای خداوند شهادت نصیب من شود و اینکه در مدینه شهید بشوم. پس فردی که تمام عمر این چنین دعا کرد که ای خداوند مرا در مدینه شهادت نصیب کن و اگر او شهید شود در اون صورت ما چگونه می توانیم بگوییم که او زمان ترسناک گذراند ولی خداوند آن زمان را با امن مبدل نکرد. بی تردید اگر حضرت عمر از شهادت ترس داشت و شهید کرده شد و در آن صورت گفته می شد که ترس وی را خداوند با امن عوض نکرده، اما او دعاها می کرد که ای خداوند مرا در مدینه شهادت عطا فرما. پس چرا به سبب شهادت وی این امر ثابت شد که او از شهادت می ترسید. وقتی او از شهادت نمی ترسید بلکه برای این دعا می کرد و خداوند مستجاب کرد و از این معلوم می شود که به سبب این آیه هیچگاه مواجه با خوف نشد که دلش حس کرده باشد و طوری که در این آیه است و بیان کردم که خلفا بابت چیزی می ترسند و آن هیچ زمان رخ نمی داد و خداوند وعده کرده است که او کفر آنان را با امن بدل خواهد کرد، اما آنان از چیزی نمی ترسند بلکه برای این امر باعث عزت و سربلندی درجات خود گمان می کنند. در آن صورت این امر را خوف گفتن و سپس این چنین گفتن که چرا این را با امن عوض نکرده شد امر بیمانی است. این نکته باید درک بشود. او فرموده است که وقتی من دعای حضرت عمر را خواندم و در دلم گفتم که به وضوح معنای این بود که دشمن به مدینه حمله کند و حمله اونچنان شدت داشته باشد که تمام مسلمانان نابود شوند، سپس نزدیک خلیفه برسند و او را شهید کنند. اما خداوند دعای عمر را مستجاب کرد و آنچنان اسبابی هم مهیا کرد که عزت اسلام هم برقرار شد. بنابراین به جای این که لشکری از خارج بر مدینه حمله ور میشد، فرد بدبخت از درون بلند شد و با خنجر او را شهید کرد. تعلیم اسلامی بابت آزادی غلامان بیان کرد. حضرت مسلم نوشته است که با رخداد شهادت حضرت عمر سبب این بیان کرده است فرمان که اول فرمان داد که شما با احساس بدون تاوان آنان را رها بکنید، یعنی غلامان را بدون غرامت آزاد کنید. سپس گفت اگر نمیتوانید این چنین انجام بدهید در آن صورت با عکس تاوان رها کنید و اگر غلامی توان پرداخت تاوان نداشته باشد و دولتش هم برای آزادی وی علاقه نداشت، یعنی از جایی که آمده است و دولتش برای آزادی وی علاقه نداشته باشند و خویشاوندانش هم ازش بی خبر باشند، در اون صورت او برای شما یادداشتی بنویسد و می توانند قسطها برای تاوان تعیین بکند. یعنی خود اسیر می توانند قسطها برای تاوان خود تعیین کند. در این چنین وضعیتی جز سهم قسط تمام در آمد مال وی خواهد بود و عملا آزاد خواهد بود، یعنی در آمدی که داشته باشد از آن فقط قسطی پرداخت خواهد کرد و برای آزادی تعیین شده است و ما باقی مال خود خواهد بود.
حضرت عمر را این چنین غلامی کشته بود जिसने मुकातबत की हुई थी, वो गुलाम که قراردادی بسته بود. او پیش مسلمانی بود و روزی بهش گفت که توان مالی من این قدر است که شما توانی برایم تعیین بکنید و من به صورت قسط پرداختم کرد و قسط معمولی مقرر ساخت و او پرداخت میکرد. بهاری پیش حضرت عمر شکایت کرد که صاحب من قسط زیادی برایم تعیین کرده است و شما در آن تخفیف نمایید. حضرت عمر در مورد درآمدش تحقیق کرد و معلوم شد که قسطی برای درآمدش تعیین شده است. درآمدش در مقابل اون خیلی زیاد است. حضرت عمر فرمود که در مقابل درآمد تو قسط معمولی داری و نمی توانست در آن تخفیف داده بشود. او به سبب این تصمیم خیلی عصبانی شد و فکر کرد چون ایرانی هستم و سبب این خلاف من تصمیم گرفته شده است و صاحب من عرب است و او را فوقیت داده شده است. بنابراین به سبب عصبانیت روز بعدی با خنجر حمله کرد و حضرت عمر در نتیجه زخم ها شهید شدند. حضرت مسلم موعود بیشتر بیان کرد که دو چیز در این جهان باعث شوند که آدم از راه راست دور شود: به سبب کینه یا محبت بی منتها. کینه به سبب رخدار داد معمولی ایجاد می شود. در دوران حضرت عمر به سبب رخداد معمولی کینه ایجاد شد و عالم اسلامی روبروی ضرر زیاد شد. گمان می کنم که تأثیر آن رخداد تاکنون باقی مانده است. در دوران حضرت عمر مرافعی پیش حضرت عمر آورده شد که در آمد غلامی بسیار است و صاحبش را سهم کوچک پرداخت می کند. حضرت عمر غلام را طلب کرد و گفت که سهم زیادی به صاحبش پرداخت کند. در آن زمان آدم حرفه خیلی اندک بودند و به سبب این آهنگر و نجار مورد استقبال بودند. غلامی آسیا برای آرد درست می کرد و درآمد زیادی داشت. حضرت عمر بیشتر سود که 3.5 آن به صاحبش پرداخت کنند. پول اندک بود، اما گمان کرد که حضرت عمر تصمیم درستی نگرفته است و به سبب این در دلش کینه ایجاد شد. باری حضرت عمر بهش گفت که برایم آسیا درست کن. او گفت که من آنچنان آسیا درست خواهم کرد که بسیار خوب کار میکند. با کسی با شنیدن این به حضرت عمر گفت که شما را دارد تهدید میکند. این رخداد قبلی است، اما همانند رخداد بعدی معلوم می شود یا همان رخدادی است. به هر حال این رخداد متعلق به همان غلام است و ای گفت که از کلمات این امر ظاهر نمی شود که روایت اول حضرت عمر خود گفته بود که تهدید می کند. آن شاید گفت که لعنش تهدید نمود بود. روزی حضرت عمر داشت نماز می خواند که آن غلام بهش خنجر زد و گوشت. حضرت مسلمان می نویسند که آن عمر که پادشاه بیلیون ها نفر بود و حاکم مملکت گسترده بود و بهترین رهبر مسلمانان بود، در ازای 3.5 آنه کشته شد. اما موضوع این است کسانی که طبعشان از یک دو کینه آغشته است برایشان 2 یا 3 آنه ارزشی ندارند. آنها میخواهند آتششان را فرو بنشانند. فطرتشان برای کینه توزی وقف می باشد و در این کیفیت آنها اعتنا نمی ورزند که این رفتار آنها در حقشان برای دیگران چه تبعاتی دارد. هنگامی از قاتل حضرت عمر استفسار شد که چرا او مرتکب چنین فعل وحشیانه شده بود و ای پاسخ داد که حکم قضایی علیه من داده شده بود و من انتقام آن را گرفتم. قبلا دلیل این کار بیان نشده است یا ممکن است که وقتی او را دستگیر شد مدت کوتاه داشته باشد و در طی آن مدت علت کشتن را بیان کرده خودکشی کرده باشد. حضرت مسلم موعود می‌فرمایند در جریان ذکر این رخداد فجیع گفتم که تأثیر آن فاجعه هنوز بر اسلام واقع است. گرچه وقت مرگ معین نیست، اما گمان نمی شود که انسان بمیرد در حالی که حواس قوی باشد. اما وقتی حواس ضعیف باشند و سلامتی بدن رو به انحطاط می شود، در آن صورت اذهان مردم خود به خود به فکر آینده می افتند. آنها در این مورد با یکدیگر حرف نمی زنند، اما به خودی خود توجهی ایجاد می شود که افکار مردم را تحریص می کند تا برای آینده تدارکات را ببینند. بدین دلیل
وقتی امام فوت می کند مردم هوشیار می شوند. چون ازای حضرت عمر قوی بودند، هرچند سن 63 سال بود، اما اصحاب گمان نمی بردند که حضرت عمر به این زودی از آنها جدا خواهند شد. به این سبب در حالی که آنها راجع به انتظامات آینده کاملا بیخبر بودند، به بلای ناگهانی مرگ حضرت عمر مواجه شدند. آن موقع جماعت آمادگی پذیرش امام دیگری را نداشت و واکنش عدم آمادگی این بود که مردم با حضرت عثمان آن وابستگی و علاقه‌ای نداشتند که لازمی بود. به این علت دچار ضعف گردید و در دوران حضرت علی اسلام بیشتر نتوان گشت. در نظر وی این هم یک دلیل اشوب و فتن که بعد در اسلام رخ دادن میتوان باشد. هنگام فتنه و شوب ضروری است که به وقت نماز چند نفر مراقبت و نگهبانی بکنند. حضرت مسلم موعود این هم فرموده است. و در رابطه به این رخ داد شهادت حضرت عمر رضی الله عنه را بیان کرده است و ای فرمود قرآن به صراحت دستور داده است که نیمه از مسلمانان برای حفاظت بیستند، گرچه این دستور متعلق به موقع جنگ است و وقتی برای حفاظت نیاز به یک جماعت لازم می باشد. اما از این امر می توان استدلال شود که اگر برای جلوگیری فتنه کوچک هنگام نماز چند نفر به قصد حفاظت ایستاده شوند، این فعل قابل اعتراض نیست، بلکه انجام این کار ضروری است. و فرمود اگر هنگام جنگ از 1500 نفر می توان جهت حفاظت و نگهبانی برگماشته بشوند، پس آیا برای جلوگیری خطر عادی نمی توان 5-6 نفر از 1000 برای مراقبت برگماشته بشوند؟ این گفتن که احتمال خطر وجود ندارد سخن بیهوده است. با حضرت عمر چه اتفاق افتاد؟ او داشت نماز می‌خواند و مسلمانان نیز در نماز مشغول بودند. یک شخص پس فطرت گمان کرد که این فرصت برای حمله مناسب است و جلو رفت و با خنجر حمله کرده. این وقت برای حمله موافق است و جلو آمد با خنجر حمله کرد. نادانست آن شخص که حتی پس از این حادثه اعتراض میکند که هنگام نماز محافظت به خلاف اعتقاد و احترام وی است و او فقط حماقت خود را نشان میدهد. او مانند آن احمق است که در جنگ مشارکت کرد و تیر خورد. چون خونریزی شروع شد از میدان فرار کرد و خون خود را پاک کرده می گفت که ای خدا این تیر خوردن رویا باشد. از تاریخ چنین نیز ثابت است که باری اصحاب برای محافظت خود تدارک ندیده بودند و در نتیجه اون خیلی رنج بودند. پس چون حضرت عمرو بن عاص مصر را تسخیر کرده هنگام نماز برای محافظت آمادگی نمی کرد، چون دشمنان دیدند که مسلمانان هنگام نماز کاملا غافل می شوند. روزی چند صد فرد هنگام سجده بر مسلمانان حمله کردند و بریدن سرها را شروع کردند. از تاریخ معلوم می شود که آن روز صدها صحابی کشته یا مجروح شدند. یکی پس از دیگری بر زمین می افتاد حتی ضرر شدید وارد شد. وقتی حضرت عمر آگاه شد بسیار سرزنش کرد و گفت که نمی دانید که باید مواظب باشید. اما او چه می دانست؟ یعنی حضرت عمر که در مدینه با او چنین اتفاق خواهد افتاد. پس از این حادثه اصحاب هنگام نماز همیشه محافظت می کردند. درباره قرض حضرت عمر بیان شده است و او پرسیده بود و به پسرش گفته بود که ای ای عبدالله اندازه بگیر که چقدر بدهی به عهده من است. وقتی وی شمرد 86,000 درهم قرض به عهده حضرت عمر بود. او گفت ای عبدالله اگر دارایی آل عمر کافی باشد از اموالشان قرض من بپردازید. اگر اموالشان کافی نباشد از بنو عدی بن کعب کمک بگیر. اگر آنم کافی نباشد از قریش استعانت بجو و به جز آنان از هیچ کس سوال نکن. اصحاب می دانستند که امام ما ساده زیست است و ممکن نیست که این پول هنگفت را برای تأمین نیازهای خود خرج بکند. آنها می دانستند که حتما
او این پول را برای تأمین نیازهای مستمندان و نادارها صرف کرده است. بدین سبب بدیهیش اینقدر افزایش یافت. و به همین سبب حضرت عبدالرحمن به حضرت عمر گفت که چرا از بیت المال پول نمیگیرید و بدهی خود را بپردازید. حضرت عمر پاسخ داد که معاذالله، میخواهی که تو و رفیقانت بعد از من چنین بگویند که ما سهم خود را برای عمر واگذار کردیم. اکنون به من دلداری میکنید ولی بعد از من چنین آفت به سرم بیایید که هیچ راهی برای نجات من وجود نخواهد داشت. پس حضرت عمر به پسرش عبدالله بن عمر گفت مسئولیت بدهی من بپذیر و وی پذیرفت. هنوز مراسم خاکسپاری حضرت عمر انجام نداده شده بود که پسرش اعضای شورا و چند انصار درباره مسئولیت قرض گواه کرد و بعد از خاکسپاری حتی جمعه‌ای نگذشته بود که وی پول بدهی را در خدمت حضرت عثمان تقدیم کرد و در حضور چند گواهان از این بار سبکدوش شد. درباره پرداخت بدهی نقل در کتاب وفا شده است. حضرت ابن عمر روایت است که هنگام درگذشته حضرت عمر بدهکار بود. او با حضرت عبدالله و حضرت حفصه تماس گرفت و گفت من مقداری از اموال خدا را میدیون هستم و میخواهم بدون هیچ بدهی با خدا ملاقات بکنم. بنابراین خانه ای را که در آن زندگی میکردم بفروشید تا بدهی هم را پرداخت کنید. اگر پول کمتری باقی خواهد ماند از بنو حدیث بپرسید. اگر هنوز ماند پس از قریش به هیچ کس کمک نخواهید. حضرت عبدالله بن عمر پس از مرگش یعنی مرگ حضرت عمر نزد حضرت معاویه رفت و وی خانه حضرت عمر را خرید که دارالقضا نامیده میشد. وی آن خانه را فروخت و بدهی حضرت عمر را پرداخت کرد. بنابراین این خانه دارالقضا قضاء الدین عمر نامیده شد، یعنی خانه‌ای که بدهی حضرت عمر از آن پرداخت شده است. این ذکر هنوز ادامه دارد، انشاءالله در آینده به آن اشاره خواهد شد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.